سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. مجدد خدمت شما دوستان عزیز، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده. واقعا از همتون ممنونم واسه اون همه اینا هم وسایل سنتی هستن که توریست هایی که از خارج کشور. دوستان این بنای یاد بوده نسل‌کشی هستش، این هم حضرت مسیح هستش که به صلیب زای کلیسای ارمنی هستش، بانک کتاب مقدس انجیل و این زندگی نامه روحانیون استفاده کردن و نمیدونم الان هم از همین لباس ها استفاده میکنن یا نه. دستگاه دوخت خیلی قدیمی هستش که به شما مردم مسیحی هم احترام بذارم. دو تا بازار هنر که فقط مخصوص تلفروش است. دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. فیلم دیروزی فاقد زیرنویس بود، یعنی در حین انجام زیرنویس بودم که اینترنت به کلی قطع شد و نتونستم زیرنویس رو بارگذاری کنم و الانم اومدم داخل بیرون از شهر، یک منطقه دیگر از لردگان، فکر کردم این نقطه از شهر اینترنت داره، ولی متاسفانه اینجا هم اینترنتی نیست که بتونم زیرنویس رو تکمیل کنم و از این بابت از من معذرت میخوام. نمیدونم جریانش چیه که از ساعت 10 صبح که الان ساعت 3 بعد از ظهر هستش اینترنت ها به کلی قطع شده. منطقه هم که هستیم منطقه ترانزیتی هستش و کامیون های زیادی از این نقطه عبور میکنه به سمت استان خوزستان و جلوتر به سمت استانهای جنوبی مثل بوشهر و بندرعباس. اگه تونستم از این نقطه هم فیلم برداری میکنم واسه شما دوستان عزیز. با رفتن اینترنت ها، یعنی قطع شدن اینترنت ها، مغازه دارها کار کاسبیشون مختل میشه و مجبور میشن مغازه های خودشون رو ببندن و به خانه هاشون برن، چون دستگاه پوز یا همون دستگاه کارتون ها از با اینترنت کار میکنن و همونطور هم که قبلا بهتون گفتم و مشاهده کردین، مردم ایران اکثرا از کارت های بانکی خود واسه خرید و فروش استفاده میکنن و کمتر کسی پول نقد همراه خودش داره. خاطر همین مغازه دارها مجبور میشن مغازه های خودشون رو ببندن. کسانی هم که مغازه هاشون باز هستن فقط با پول نقد میتونن اجناس خودشون رو بفروشن.
حالا ببینیم پیش آقای حسنی ببینیم چی میشه. خوبی آقای حسنی؟ چاکرت عزیز قربون. اینترنت هم نمره نه؟ نه عادت با من راستی گم یه مملکتی یه شهری 6 ساعت 7 ساعت اینترنت بره کد کارخانه کد سیستم به تو کار کاسبی هم مختلف بیرم افتضاح الحمدلله امروز هر کی اومد در راه پای بوره کاملا بعد بیان یا نه سلامتید قربونت عزیزم. یا اوه گیرن یا برقه گیرن یا برقه روزی 4 ساعت گیرن یا اینترنت در قطعی بود ماشا وارد بریکن هی من فیلم از این نویس نذارم رفتم کانال اصلا نابود کانال قربونت عزیزم. ایگوی کارخونه رفتن حتما اینه بلیجو حتما اینه بلیجو چشم صحبت داری؟ چیزی که مد نظرمونه مثلا اینو که مریض بیمار یعنی دارو خونه بخواد دارو نیاز ارزش کنه با چه کنه؟ داروخونه داروخانه خدا دارو خب بیسن الان مثلا یه سوپرمارکت ما معلم میترام تنه همسار ریت بس نباید قرضی بیام بره یکی نپگاه آقا بره توی بعد نیویدیش ناسمتی اینو که مثلا مریض دارن مریض اول مشکلشون حاد نیاز دارو دارن با چه کنه؟ دقیقا واقعا نه اگه اولو 10 دقیقه برن 20 دقیقه برن نیم ساعت بره اولو فوق زیادش بگیم مملکت ایران خرطومگر یه سال بره نه 7 سال نه 8 سال دوستان حالا از آزمایشگاه بیمارستان با من تماس گرفتن و گفتن برای گرفتن آزمایشات بیشتر حتما باید بیای بیمارستان و من از ظهر از ساعت 12 ظهر تا الان داخل بیمارستان هستم و فقط 2 بار رفتم داخل شهر که غذا بخورم و تازه آزمایشات هم تموم شد و گفتن نتیجه آزمایشات رو باید به متخصصی که الان داخل بیمارستان اصفهان کار میکنه نشون بدیم بفرستیم و نتیجه این آزمایشات رو حتما بهت میگیم. خاطر همین نتونستم ویدیویی آپلود کنم و این که وقتی رسیدم خونه به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ میدم و حدود 4-5 ماه پیش بود تابستون بود فکر کنم از یک کلیسایی داخل شهر اصفهان فیلم برداری کردن که به خاطر نبود وقت یا مشکل فنی نتونستم اون ویدیو رو زیرنویس کنم ولی این بار سعی میکنم اون ویدیو رو به صورت کامل زیرنویس کنم تا شما دوستان عزیز که درباره دین مسیحیت داخل ایران سوال داشتین به جوابهاتون برسه و دوباره هم ازتون تشکر میکنم. داخل بیمارستان بودم پیام‌های شما رو خوندم و واقعا لذت بردم و انرژی مضاعفی گرفتم که ادامه بدم. شاید تنها کانالی باشم داخل منطقه که اینقدر نظر دریافت میکنه و نسبت به بازدیدها لایک بیشتری داره، البته نسبت به بقیه کانال ها. از همینجا از همه شما تشکر میکنم و میگم واقعا دوستتون دارم و شما رو مثل خانواده خودم میدونم. بیمارستان سیدالشهدای لردگان
مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. درباره خدمت رسانی دولت نسبت به عشایر سوال پرسیدیم که آیا این حقیقت داره چه موقعی که یک زن باردار حامل است اورژانس هوایی وارد عمل میشه و به مناطق دوردست و عشایری پرواز میکنه و خانم باردار رو به بیمارستان میرسونه. در جواب این سوال باید بگم بله، در مناطقی که واقعا راههای صعب العبوری دارن و مخصوصا موقع زمستان و پاییز وقتی یک نفر بیمار میشه و یا اینکه یک خانم موقع زایمانش فرا میرسه، دولت موظف هستش که به این افراد از طریق هلیکوپتر خدمت رسانی کنه. حالا یک ویدیویی هم به تازگی وایرال شده در پلتفرم اینستاگرام که طی اون چندین سرباز نیروی ارتش جمهوری اسلامی ایران برپا رو کنار میزنن تا راه برای خانم باردار باز بشه و اون خانم رو به محلی که هلیکوپتر در انتظار اونهاست میرسونن. که جا داره از همینجا خدمت اون سربازان و نیروهای ارتش خسته نباشید بگم و حتما این کلیپ رو واسهتون میذارم که ببینید و بقیه سوالات رو بعد از این کلیپ پاسخ میدم. این پاسگاه اسمش چیه؟ دگاگا. سربازای پاسگاه دگاگا و پرسنلش خیلی زحمت کشیدن برای انتقال این مادر باردار. دارن مسیر رو باز میکنن که برسیم به سمت پد و انشالله توسط بالگرد اورژانس انتقال پیدا کنه به بیمارستان امام رضا. یه اکیپ بیل به دست دارن مسیر رو صاف میکنن که خدای نکرده مادر رو برفا سر نخوره. منطقه پر از برف بسیار سنگین. قول محلی ها میگن که 20 سال گذشته همچین برفی ندیدن. خدا رو شکر داریم نزدیک میشیم به بالگرد اورژانس. در ایران چندین نیروی نظامی وجود داره که مهمترین اونها نیروی ارتش و نیروی سپاه جمهوری اسلامی ایران هستش. نیروی ارتش فقط در داخل ایران فعالیت داره و حق هیچ گونه فعالیتی در خارج از کشور رو به خودش نمیده، ولی نیروی سپاه میتونه در سایر کشورها فعالیت کنه، مخصوصا کشورهای خاورمیانه مثل سوریه، عراق، یمن و افغانستان و غیره.
خب بعد از سوالات شما رو میخونم. نوشتین آیا تا به حال فکر میکردید این موفقیت را در بین خانم ها کسب کنید؟ من واقعا تمامی بینندگان عزیز رو که داخل کانال من هستن و از من حمایت میکنم مثل خانواده خودم میدونم و اونا رو به عنوان مادر و مادر بزرگهای خودم میدونم و از همینجا به همه اونا میگم دوستتون دارم و امیدوارم که یک زندگی شادی رو داشته باشیم. چرا به دولتی رأی میدهید که مردم را فقیر نگه میدارد؟ طی سالیان اخیر حالا میزان مشارکت مردم در انتخابات به شدت کاهش پیدا کرده و مردم قبلا به این امید رأی ریزی می‌کردن و رئیس جمهور خودشون رو انتخاب می‌کردن چون امید داشتن وضعیت اقتصادی بهتر میشه با انتخاب یک رئیس جمهور جدید و باثبات. ولی وقتی دیدن که وضعیت اقتصادی با انتخاب چندین رئیس جمهور عوض نشد دلسرد شدن و ناامید. به خاطر همین میزان مشارکت کاهش پیدا کرده. دوستی نوشته آیا هیچ سازمان حقوق کودک و انجمن حمایت از حیوانات در این شهر وجود ندارد؟ سازمان حمایت از کودک واقعا وجود نداره در این شهر، ولی ارگان‌های بهزیستی داخل این شهر وجود دارند و از بچه‌های بی سرپرست و بد سرپرست مراقبت میکنن، ولی ارگانی که از حق کودکان دفاع کنه نه. و انجمن حمایت از حیوانات هم در این شهرستان، در شهرستان جردگان وجود نداره. جوانان اشایری که در تصادفات رانندگی جان خود را از دست می‌دهند که تحت تعقیب قانونی برای قاچاق کالاهای ممنوعه از منطقه دیگر قرار می‌گیرند. من معتقدم که یکی میگویند در خواب بر اثر سکته قلبی فوت کرده، متعلق به آن شبکه قاچاقی بوده است. فکر کنم شما اون زمانی رو میگین که اسمش داوود بوده و متاسفانه حالا دچار سکته میشه و میمیره. منظورم اون شخص نبود و زبانهای دیگری رو من گفتم که بر اثر حالا شرایط اقتصادی مجبور به چنین کاری رو میشن که متاسفانه تعدادی از اونها در مسیر کشته میشن. لطفا به من بگویید آیا این درست است که در کشور شما وبلاگ نویس شغل محسوب می شود؟ به صورت رسمی وبلاگ نویس و افرادی که بلاگر هستند شغل محسوب نمیشه، ولی به صورت غیر رسمی در حال حاضر روز به روز بر این اشخاص مخصوصا در پلتفرم اینستاگرام افزوده میشه که درآمد بسیار زیادی را هم دارن. سلام عمران، یه سوال ازت دارم، میخوام بدونم اگر موافقی عکست را بذارن روی ویدیوهای بقیه کانال ها. به تازگی متوجه شدم چندین نفر دارن از عکس من سوء استفاده میکنن و به خاطر همین حالا ویدیو کسب میکنن. حالا بعضی از افراد واقعا از نظر وضعیت مالی به شدت آسیب پذیر هستن و اگر عکس من باعث افزایش بازدید اونا میشه من مشکلی ندارم، ولی دوست ندارم که از من برای سوء استفاده از احساسات شما بینندگان استفاده کنم، چون به تازگی هم
متوجه شدم یک نفر من رو به یک تصادف ربط داده بود که اون تصادف اصلا ربطی به من نداشت و به واسطه عکس من و عکس یک ماشین که تصادف کرده بازدید خوبی رو کسب کرده. تشکر فوق‌العاده چگونه کار می‌کند؟ خب تشکر فوق‌العاده وقتی شما به هر کانالی کمک مالی می‌کنید، یوتیوب 30% از درآمد رو از این پولی که شما کمک کردین رو برای خودش نگه می‌داره و بقیه‌اش رو به سازنده محتوا و صاحب کانال پرداخت می‌کنه. چرا سربازهای ایرانی از ارتش هر هفته میرن مرخصی؟ نه، اینجوری نیست. در ماه شاید فقط 2 روز یا 3 روز میتونن مرخصی بگیرن و این که هر هفته مرخصی برن امکان پذیر نیست، مگر در شرایط خاصی که حالا یکی از اعضای خانوادهشون مشکل جسمی یا روحی داشته باشه. آیا شما خوش‌تیپ‌ترین فرد خانواده خود هستید؟ منظورم برادران و خواهران شماست. نمیدونم، ولی خب برادر بزرگتر من از من قد بلندتر و موهاش هم زوجندومی هستن و فکر کنم اون از همه ما خوش‌تیپ‌تر هستش و به غیر از داداشم پسرهای داداشم واقعا خوش‌تیپ و خوشگل هستن. میتونم بپرسم یک کانال اشاعره برای 80,000 بازدید چقدر پول میگیره؟ در حال حاضر که عید کریسمس هم تموم شده، برای 80,000 بازدید چیزی بین $250 الی $480 میتونه پول کسب کنه. چرا زنان برای زندگی در کوهستان زندگی میکنند و آیا آنها یخ نمیزنند؟ فکر کنم خنده من همه چی رو مشخص میکنه. تعدادی از شما دوستان عزیز گفتین که چرا اسامی برخی کانال ها رو نمیگی؟ من واقعا نمیتونم، به خاطر حفظ امنیت جانی نمیتونم اسم کانالی رو بیارم، ولی طی ویدیوهای قبلی شما رو راهنمایی کردم که چگونه کانال های جعلی و اصلی رو پیدا کنید و اونها رو تماشا کنید. مسلمان یا مسیحا هرگز جواب مسلمان منظورش اینه مسلمانان صلیب نمیزنند ولی عمران چیزی خریده و پوشیده که شبیه صلیب است و این نشان میده که این کانال تقلبی است. دقیقا منظورم ویدیویی که خواستم واسه شما بعد از این ویدیو نمایش بدم همین ویدیو هستش که در اون یک گردنبند صلیب خریدم و قصدم از این کار این بود که به شما بینندگان عزیز بگم در ایران مسیحیان عزیز مورد آزار اذیت قرار نمیگیرن و آزادانه میتونن زندگی کنن و حتی منی که مسلمان هستم و یه گردنبند صلیب خریدم میتونم آزادانه رفتار کنم و زندگی کنم. و اینکه من شماره خودم رو عوض کردم، درسته یک سیم کارت جدید گرفتم
ولی هنوز اون سیم کارت قدیمی رو دارم. فقط تماس های ورودی خودم رو مسدود کردم که کسی نتونه به من زنگ بزنه. آیا مدرسه هزینه بنزین یا مسافت پیموده شده را پرداخت می کند؟ خیر، پرداخت نمی کند. یا با معلمانی که به نوبت با آنها رانندگی می کنید تقسیم می شود؟ خب قبلا آقای اسحاقی ابوالفضل هفته‌ای در میون ماشینای خودمون رو به سمت مدرسه می بردیم، ولی در حال حاضر به خاطر خرابی ماشین ابوالفضل فقط من ماشین خودم رو میبرم و هیچ گونه مبلغی یا پولی از سایر معلمان هم نمیگیرم. دوست عزیز نوشته آیا سیگار میکشی؟ چون صدایت موقع پرسش و پاسخ نارساست. نه خیر، من سیگار نمیکشم، ولی خب واقعا دغدغه فکری و این که مشکلات ذهنی چه دارم باعث میشه نتونم به خوبی صحبت کنم. از روی کنجکاوی آیا مارهای سمی وجود دارد؟ بله وجود داره. انواع مارهای سمی مثل حالا مار کبرا و چندین نمونه دیگه مار زنجی در کوهستان ها وجود داره و تعدادی از افراد متاسفانه در سالهای گذشته به خاطر همین جزیدگی مارها از دنیا رفتن. و اینکه چیزی رو هم که خواستم به شما دوستان عزیز بگم اینه که حالا از فردا سعی میکنم که یک زمینی پیدا کنم که بتونم یک خونه کوچیک بسازم، چون واقعا دارم کلافه میشم در این شهر و از شهر و شلوغی و صدای ماشین ها واقعا اذیت میشم. امیدوارم که یک زمین مناسبی حتی شده در روستا پیدا کنم. خب دوستان، امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدارت. آقا رو زایسینش پوشی این شلوار محلی بختیاری هست و قدمتش هم تقریبا از 2500 سال پیش شلوار. تو درباره قدمت حرف نزن خواهش. اینا هم وسایل سنتی هستن که توریست هایی که از خارج کشور میان میتونن اینا رو خریداری کنن.
داخل این منطقه چندین هتل وجود داره که مهمانا و مسافران از این میتونن داخلش استراحت کنن. داخل این هتل هم مخصوص مسلماً رستوران وجود داره و اگه تونستم حتما ازش اجازه میدم تا از داخل فیلم برداری کنم. خب دوستان، اینجا کلیسای وانک داخل شهر اصفهان هستش که واقعا جای بسیار زیبا و سنتی است. دوستان، این بنای یادبود نسل‌کشی هستش که توسط یکی از کشورها انجام شده و به واسطه اون نسل‌کشی حدود 1.5 میلیون مسیحی کشته شده. منطقه که هستیم ارمنی هستن، یعنی زبانشون ارمنیه، ولی خب دین اکثر مردم این منطقه مسیحیته و اون بنای یادبودی هم که ساخته شده بودن برای کشته شدن مردم ارمنی بود و منو به خاطر همچین اشتباهی که گفتم ببخشید. دوستان، هم حضرت مسیح هستش که به صلیب آویزون شده و اینا هم طرفدارانش هستن، ولی خب من دقیق اطلاعات کاملی از این تابلو ندارم، از این سنگ نوشته و توضیح خاصی هم ننوشته زیرش یا جایی و بر اساس شکل گفتم اینا رو. اینم مجسمه خلیفه خاتاتور بسارانی، مؤسس و بانی اولین چاپخانه در خاورمیانه. زای کلیسای ارمنی هستش، وانک. قسمتی از لباس روحانی هستش. اینا لباس های روحانی هستن. اینم تابلو که حضرت مریم و فرشته رو نشون میده. اینا همه قسمت هایی از لباس های روحانی هستن که قبلا استفاده میشه. بازم همین است، قسمتی از لباس های روحانی. حالا من بیام این ورتر ببینم اینا واسه چیه. صلیب قرن 18 جام اولی جام مخصوص شرابه که در هندوستان ساخته شده سال 1769 میلادی. این جام ساخته همین شهره و در سال 1855 ساخته شده. ظرف کندور، ساخت ایران قرن 15 میلادی. بازم ظرف کندور، نقره و طلاکاری شده، ساخت هندوستان. کندورسوس سال 1815.
این ظروف در سال 17 میلادی، 18 و 19 میلادی ساخته شده. کتاب مقدس انجیل هستش، نوشته شده روی پوست و داخل همین شهرستان، یعنی داخل شهر اصفهان در سال 1683 میلادی نوشته شده. این هم در سال 1670 ساخته شده. این قسمت فقط کلن کتاب‌ها رو نشون میده، کتاب مقدس انجیل رو، و این زندگی نامه روحانیون داخل شهرستان اصفهان رو نشون میده. عروسک‌های اولی نوشته لباس زنانه و مردانه ارامنه فریدن، نمیدونم کجاست، لباس محلی عروسی ارمنی تارمال بختیاری و لباس محلی دختر ارمنی فریدن. فکر کنم فریدن یکی از شهرهای اصفهانه و اینم تولد حضرت مسیح ساخته شده از صدف. این کلن از صدفه. حالا واقعا خیلی قشنگه. حالا من بیارم این جلوتر. مارکارخان زلفا، نمیدونم، نمیشناسم. زن زلفایی، این لباس های زن زلفایی یعنی کسی که قبلا داخلی مطلب زندگی میکرد همچین لباس هایی میپوشید. حالا هم چیزا هم هستش. این جیوه هاشن، یعنی کفش، جوراباش و کلاه و کلاه. این هم قیچی هستش قبلا استفاده میکردن. از این قیچی ها قبلا استفاده میکردن. این هم لباس، نمونه لباسی که قبلا مردم زلفایی استفاده میکردن. اینا هم که اطرافشن کلاه هستن. لباس تاجر ارمنی زلفایی خواجه آدویک ولیزانیان و این هم یه نمونه دیگه لباس. کوه آراگاز و این هم
محراب کلیسای وانک، آبرنج اثر نقاش ارمنی یروان نهاکیان. نمیدونم اسمشو اینقدر سخت. این هم لباس های روحانیون هست، شال و قسمتی از لباس روحانیون هستن که قبلا استفاده می‌کردن و نمیدونم الان هم از همین لباس ها استفاده میکنن یا نه. مجسمه حضرت مریم و حضرت مسیح هستن. این نیمکته که ساخت زلفای اصفهانه و حدود قرن 19 میلادی ساخته شده. یه جونیده سیاقایت که باش مبارزه کنه، شمشیر، تفنگ و وسایلی که داخل زن ازش استفاده می‌کردن و اگر تاریخ و اینجور چیزا داشته باشه بهتون میگم، ولی متاسفانه نه نوشته. وسایل شخص سردار یپرپخان، نمیدونم واقعا نمیشناسمش، و قبلا از این لباس‌ها استفاده می‌کردن هنگام مبارزه و داخل زن. من تا حالا شمشیر از نزدیک ندیده بودم، خیلی قشنگ. حالا این هم مجسمه یپرمخان. این هم نوشته انتظار، زنی در حالت نشسته اثر اما آبراهیمیان، در انتظار بازگشت حضرت مسیح فکر کنم منظورشه. خب این هم تابلویی که نشون میده دستجویی حضرت مسیح. هایی هستن که قرن 19 میلادی و 18 میلادی الی 20 میلادی ازش استفاده میکردن که فکر کنم کلن از آهن و نقره ساخته شده. این هم کیسه سینه ریز و بقیهشون هم چه کمربندن و اگر اجازه بدن این مسافران عزیز از همشون فیلتر داریم. اینا هم صلیبایی هستن که قرن 16, 17 و 18 میلادی ساخته شده. دستگاه کمربند، سرعصا، اینا رو به عصا وصل می‌کردن تا راحت‌تر بتونن، یه جور وسیله تزیینی واسه عصا. سرعصای پیشوای مذهبی، نقره و مینیکاری شده که واقعا قیمتش بالاست. این هم عصای نمیدونم اسقفی یا اسقفا. این هم عصای خلیفه ساخت هندوستان.
نقاشی شده از مادریوس خان داوید خانیان و سلیمان خان داوید خانیان و داخل این قصه هم حکمایی که پادشاهان قبلی صادر می‌کردن. این حکم پادشاه افشار، کریم خان زند و این هم فرمان علی نور خانه که یکی از خانه‌های بختیاری در استان تارمال بختیاری هستن، همون جایی که آن شاعرها رو به شما نشون دادم. کتاب دعای سالیانه و انجیل بارزابرت. واقعا نمیدونم چرا اینقدر کلماتشون سخته، جمله‌هاشون سخت. اینم دستگاه تابه که سومین در زلفای اصفهان ساخت انگلیس از سال 1841. زدم قاطی کردم با چی و قالب های حروف رسمه مصر و ماشتاس که مختلف حروف ارمنی هستن. خب دوستان، امیدوارم یک بخش کوچکی از ایران زیبا رو بهتون نشون داده باشم و یک تصویر دیگه از زیبایی‌های ایران، برخلاف سایر کانال هایی که فقط از بدبختی و فقر و فلاکت میگن. ایران هم جای بدی نیست واسه زندگی کردن، واسه زیبایی. از کسایی هم که داخل خارج هم مهاجرت کردن به خارج کشورم بپرسین، واقعا دلشون واسه ایران تنگ شده. ورودی کلیسا هستیم و اینا هم چه مشاهده میکنیم قبر افراد مسیحی داخل کلیسا هستش. هم خودش
من نمیدونم حالا خودتون اگر زبان اینو بلدین واسه من ترجمهش کنید. فقط من میگم اینو بخونم 1863 میلیارد. حتما داخل سایر کانال‌های شاعری این وسیله رو هم دیدیم. از این وسیله برای آسیاب کردن گندم و جو و برنج استفاده می‌کنن. خب این هم وسیله‌ای که خمیرها رو نازک می‌کنن، پهن می‌کنن. این جیره چوبی صحافی واسه صحافی کتاب‌ها استفاده می‌کردن. از این دستگاه جفت کتاب و دستگاه چاپ قابل حمل. دستگاه دوخت خیلی قدیمی هستش. حالا بر ساخت آلمان اینم اتوی زغالی هست. واسه جشن عروسی استفاده می‌کردن، واسه عروس و دوماد. اینجوری این ور هم نشون بدیم. دقیق نمیدونم این واسه کاربرد داره میشه. ژنراتور الکتریسیته ساکن، دستگاه نمایش اسلاید ساخت انگلستان واسه سینما قبلا کاربرد داشت و ترازوی حساس آزمایشگاه. میکروسکوپ ساخت انگلستان، ترازوی آزمایشگاه ساخت انگلستان و افلاک نما واسه نجوم کاربرد داشت. این برای هم
نشون بدیم. این واسه حساب کردن ترکه. این هم ریوار میدر هستش، یعنی دستگاه فیلم برگردان. و این هم نخستین پروژکتور سینما در اصفهان. ساختشو هم میگفت عالی بود ولی متاسفانه عکس و مشخصات افراد مهم داخل ایران و جهان هستش. من بخوام کلنش تک به تک اسم اونا رو میگفتم خیلی وقت میبرد. کمیته ملی موزه های ایران، نمیدونم چی، گروه طراحی و اجرای موزه. بازم ولش کن، اینو میریم یه جای دیگه. یه دقیقه دیگه ناقوس به صدا در میاد و میخوام از اون فیلم برداری کنم و ببینم اصلا صداش چجوریه و ازتون میخوام که اطلاعات بیشتری درباره دین مسیحیت به من بدین، چون میدونم اکثریت شما بینندگان عزیز دین مسیحیت داریم. این هم صداشه. ساعت 6 که به شما مردم مسیحی هم احترام بذارم، 2 تا صلیب گرفتم، چیشو خودم گردن کنم و یه چیشو هم به ماشین آویزون کنم. وای ماشین کنه من رضایی گوشه واسه اینکه این زخمم دیگه کسی نبینه، من این دستبند رو خریدم. صلیب از داخل این نمایشگاه هستش. آره دیگه ببخشید اینجا بفرم. آره یهشو گفتم خودم گردن کنم، یه شم بذارم. مرسی. این خانومم یه چرخ دیگه بزن. این هم واسه جلوی ماشین گرفتم. جلوی میشیم بقل ماشین سری خوبی داشته باشه.
پارکینگ هستیم و دنبال یه جایی. روی دسریزی ما- تو شهرستان خیلی بزرگه و خوبه ورم داره ولی درد میکنه. جای پارک پیدا کردن واقعا مشکل، واسه همین تصمیم گرفتیم ماشین رو داخل پارکینگ پارک کنیم. کجا پارک کنیم؟ نه خب من به واسش نمیدم اینو باش من یه جوری دیگه واسش آخوند من واقعا نمیدونم بازار هنر که فقط مخصوص پلاک‌فروش است. این ساختمون هم کتابخانه مرکزی شهرداری اصفهانه. افتادم. اینجا هم پارک هستش. این چیه؟ اولین بار که داخل اصفهان تأسیس شده و توسط شاه قبلی، آخرین شاه. اینجا هم میدان نقش میدان امام یه جایی که واقعا اینجا هم اسب سواری میکنن مسافرانش به این روستا میان، به این شهرستان میان از دست بکنن دوستان. برای سوال هست ما خواهیم از سواری ما
بیا من هیچ میشه الان مردم داخل این مکان هم میتونن وسایل خودشون و واسه سوغاتی و اینجور چیزا خریداری کنن. چند تا مغازه رفتم ولی خب اجازه فیلمبرداری ازشون ندادن، ترسیدن، گفتن شاید دزدی چیزی باشه. دو صفحه خیلی قدیمی که ازش پیرمردهای اصفهانی هنوز استفاده می‌کنن. بینندگان عزیز، متاسفانه یه مشکلی واسم پیش اومده که باید حتما به شهر لردگون برگردم و نمیتونم جاهای دیگه رو بهتون نشون بدم. انشالله دفعه بعدی که اومدم جاهای بهتر و قشنگتری رو بهتون نشون بدم. معذرت میخوام ازش. خدا حافظ. الان میخوایم بریم سمت آتیشگاه تولد یکی از رفیقانمه و از روی جشن بگیریم سیش. حالا ما تو دارکات ببینیم و بعدش هم برای شد کنی سیستم کنم. ولش اگه میخوای خوب بازیت بخوره ماز بخر. ماز جورو. اینا رو هم خب فعلا نرسیدیم. شیلیل، هلو، آلیسیا. چند نفری؟ 8. یه دونه موز بود هستم یک. بس امران بله برای صبحونه به نظر اگه ذرت ببریم کباب کنیم بهتر نباشه؟ خب انگور دیگه نبریم. بود دونی چند ذره؟ خب 1 و 2 و 3 و 4 امران شاید 9 تا بینو 5 تا ماشی 4 تا خون 9 تا برای من کوچیک بذار. همین کوچیک ما خشن نیستیم. از طرف پیج ما برین بهتون 50% تخفیف میده. Ateş kim bu ya? Değişen idare olsun. Ne? Ne devam edebilirsin? Ne? Değişen idare olsun. Filafimiz ya var.
Let's go. بحث امران